وایستا. نه خیر، توی این اتاق نمیتونه بره. مامان بیا بیرون از این اتاق، بیا سعی بیرون. کنید دیگه اینو بفهمید لطفا. این اتاق الان مال حالا هم هست و از اینجا هیچ جایی نمیره. حمزه تو همه آرزوهامو برباد دادی. از اینجا بیا بیرون وگرنه. مامان بیا بیرون. نمیشنوی؟ تو حرفمو نمیشنوی؟ بیا بیرون. مامان ولش کن لطفا. ولش کن مامان. دارید چی کار دست میکنید؟ بردارید. برو برو تو. کافیه. حالا از اینجا قدم بر نمیداره مامان. مامان بریم. بیا بریم مامان. بریم مامان. میگم بیا بیرون. تو حرفمو نمیشنوی؟ مامان سعی کنید دیگه اینو بفهمید لطفا. این اتاق الان مال حالا هم هست و از اینجا هیچ جایی نمیره. منم رامی. درو باز کن. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.